چه گیری داره؟ اخص مطلقه اونا. ما من عام الا وقد خص، این لا ضرر عام دیگه، تخصیص داره. چرا عامه؟ اما ادله میگه که جهاد، در جایی که جهاد واجبه، در جایی که خمس واجبه، در جایی که اینا هست، اگه بگیم ضرریه، خلاصه چه اشکال داره؟ ما من عام الا وقد خص مخصصه. بله. حالا هر جا که ضرر حسابش کردید اخص دلیل داره. خود جهاد مگه ضرری نیست که مسلمه؟